من میرم دوش بگیرم. این تنها فرصت خوبی بود تا بفهمم اونم حسی بهم داره یا نه. سری بچه رو خوابوندم. رفتم برای ناهار یه غذای خوشمزه آماده کردم. چاییم دم کردم و کلی تدارکات آماده کردم که برای ظهر یه میز عالی بچینم. ولی آقا اومد بیرون، یه نگاه کرد به من توی آشپزخونم. گفت اینجا چی کار میکنی؟ هلما کجاست؟ خوابوندمش. گفتم براتون ناهار درست کنم. حالا که امروز خونه اید من بهتون رسیدگی کنم. گفت ولی وظیفه تو فقط مواظبت از دخترمه، نه چیز دیگه. بابت غذا هم خیلی ممنونم. هم موقعی که داشتیم حرف می‌زدیم صدای کلید در اومد و خانم با روی خوش اومد تو. شوهرش هم با آغوش باز استقبال کرد. اونجا بود که این حرف اومد توی ذهنم، این که زن و شوهر دعوا کنن، ابلهان باور کنن. راستش عشق و تعهد فقط حرف نیست، عمل هم هست. اونجایی که من اشوه اومدم و آقا ندی فهمیدم تعهد چیه. اونجایی که یه مرد موقعیت داره ولی میدونه زن داره، یه مرده. بعضی مردها فقط نر هستن، نه مرد. تمام تلاشم میکنم از این زن شوهر عشق و تعهد رو یاد بگیرم، نه خیانت و بی‌تعهدی رو.